ما هذا، این چیست. ترجمهش این چیست. و اعرابش ما هذا میگوید ما اسم استفهام مبنی علی السکون فی محل رفع خبر مقدم. پس ما اسم استفهام مبنی علی السکون است و در محل رفع خبری مقدم است. و هذا باشد، هذا الهاء للتنبیه حرف لا محل له من الاعراب. میتونه بگه که الهاء للتنبیه مبنی علی الفتح لا محل له من الاعراب. ذا اسم اشاره مبنی علی السکون فی محل رفع مبتدأ مؤخر. پس هذا، این ذا اسم اشاره است و مبنی علی السکون است، در محل رفع مبتدای مؤخر می باشد. پس اینجا سوال، چرا ما هذا، ما اسم استفهام رو مبتدا و هذا اسم اشاره رو خبر نگفتیم؟ یعنی باید اول مبتدا باشد و بعد خبر. نمیشد که کلمه ما را ما مبتدا میگفتیم و کلمه هذا را خبر میگفتیم؟ این طور نمیشد؟ جواب چنین است، نه نمیشود. چرا؟ زیرا اینکه ما از ادوات استفهام است. ما قاعده داریم که ادوات الاستفهام کلها نکرتون، نکیره هست. نکیره که می باشد از این حساب نمیتواند که مبتدا شود. بعدش هذا معرفه است. وقتی در یک جمله معرفه و نکیره می آید، حتما ما معرفه را مبتدا، نکیره را خبر میگوییم. فرقی نمیکند که اون مبتدا، اون معرفه در اول باشد یا در آخر، انا همون معرفه مبتدا هست و اون نکیره چی در اول است چی در آخر است اون خبر می باشد. پس این ما ادوات استفهام است، نکیره که هست، از این حساب بعدش هذا معرفه هست، این ما را خبر مقدم میگیم، هذا را مبتدای مؤخر. برای چی مقدم مؤخر علاوه میکنیم؟ زیرا اینکه باید خبر بعد مبتدا بیاید، اما اینجا در برعکس شده است، پیش از مبتدا است، برای میگه مقدم. و هذا را مبتدای مؤخر میگیم. چرا؟ زیرا اینکه باید پیش از ما می اومد، پیش از خبر می اومد، اما بعد آمده است، از این حساب میگیم که مؤخر. پس این کلمه مقدم و مؤخر برای چی گفته می شود؟ این را در ذهنتان داشته باشید.